شعری رو تقدیم میکنم به شهدای واقعه دهمزنگ افغانستان. یک کوه درد با تو برابر نمی شود، آری بخند زخم تو بهتر نمی شود. خیلی خوب. از روزگار تلخ خودت شکوه کن وطن، هرگز نترس گوش فلک کر نمی شود. آفرین آفرین. تاریخ باز مرثیه‌ات را مرور کرد، با روضه تو چشم کسی تر نمی شود. وقتی جهان به پیش دو چشم تو تار شد، کابل دوباره آینه ای از غبار شد. این روزها نمی رود از یاد دهمزنگ، لعنت به زخم دوم مرداد دهمزنگ. در راه روشنایی شب‌های بامیان، در راه روشنایی شب‌های بامیان، خاموش می‌شوند چرا این ستارگان. تو دردها کشیدی و درمان نداشتی، پاییزها شدی و بهاران نداشتی. تو آب دیده خود از آمو گرفته ای، تو آب دیده خود از آمو گرفته ای. وقت قیام دست به زانو گرفته ای. من عهد می کنم که بیایم به کشورم، یک روز می رسد که در آغوش مادرم. آن روز ناله کن به زبان دری خود، آهسته گریه کن به طی چادری خود. بسیار خوب. تشکر. درود. خیلی خوب.